چقدر گذشته از عملتون؟ 2 هفته. خب غزل عزیز حدوداً 2 هفته از عملشون گذشته. میخوایم نحوه چسب زدن رو برای شما آموزش بدیم. از چسب تریم استفاده میکنیم. ابتدا یه چسب حدوداً 4-5 سانتی متری میبریم. وقتی میخوایم بزنیم وسط چسب رو میذاریم این قسمت بینیشون بالای سوراخ‌های بینی. این دوتا مثل هفت یا وی کنارها میرن. به آرومی میچسبونیم. به هیچ عنوان وقتی این چسب رو میزنیم نوک بینی رو به سمت بالا نکشیم یا فشار بیش از حدی وارد نکنیم. بعد از زدن این چسبای حدوداً 3-4 سانتی متری میبریم. از حدوداً نیم سانت پشت نوک بینی شروع میکنیم به زدن. به این صورت این قسمت از بینی باید بدون چسب باشه. چسب بعدی حدوداً نصف اینو میپوشونه و به همین صورت ادامه میدیم. تا تقریبا فاصله بین دو تا گوشه چشم. این اندازه این چسب‌ها باید به اندازه‌ای باشه که تقریبا از این گونه تا گونه سمت مقابل رو بپوشونه. شما میتونید حتی چسب این پایین بینی یا وی رو نزنید. چسب حدوداً بسته به ضخامت پوست بین حدوداً 2 ماه تا 2 ماه و نیم زده میشه. اجباری در زدن چسب نیست. شما میتونید اصلا بعد از عملتون، بعد از اینکه گچ بینیتون برداشته شد، چسب نزنید. تو 1-2 ماه اول یک مقداری به کاهش ورم کمک میکنه، برای همین ما استفاده میکنیم، ولی اجباری در زدنش نیست. به هیچ عنوان چسب رو محکم فشار ندید. بعضی از افراد فکر میکنن که با محکم زدن چسب ورم بینیشون زودتر میخوابه. شاید مقطعی کمک بکنه و در دراز مدت بعد از حدود 1 سال که حدوداً ورم بینی خوابید ممکنه یه ایراد ایجاد بکنه. پس خواهشاً به هیچ عنوان به خصوص چسب پایین بینی رو محکم نزنین یا فشار نیارین یا نکشین که نگرانی در مورد این داشته باشین که نوک بینی ممکنه بعداً بیفته. ممنون از شما.